مهمترین تمریناتی که یک گیتاریست باید در طول روز انجام بده تمرینات فینگر پاوره. تو این ویدیو میخوام 3 تا از خفناشو بهت یاد بدم. دوست من، برای اینکه من انرژی بگیرم و آموزش‌های فوق‌العاده‌ای رو برات آماده کنم، اگر چنل رو هنوز سابسکرایب نکردی، چنل رو سابسکرایب کن، زنگوله کانالم حتما فعال کن که باعث دلگرمی من بشه. تمرینات فینگر پاور همونجوری که از اسمشون مشخصه تمرینایی هستن برای تقویت انگشتای دست ما. حالا مایی که راست دست هستیم انگشتای دست چپمون و کسایی که با دست چپ گیتار میزنن انگشتای دست راستشون. این تمرینات رو ما باید به صورت روزانه و مداوم انجام بدیم و انجام دادن این تمرینات به صورت روزانه و پشت سر هم باعث میشه که یه انعطاف پذیری خوبی توی دست ما شکل بگیره، انگشت گذاری ما خیلی پیشرفت بهتری بکنه و کلا نوازندگی گیتار رو برای ما راحت تر میکنه. دوست عزیز، تو این ویدیو من تمرینات فینگر پاور رو با استفاده از پیک انجام میدم. اگر اطلاعات کاملی راجع به پیک، طرز صحیح نواختن با پیک و یا ریت زدن با پیک نداری، اون لینکی که روی صفحه ظاهر شده روش کلیک کن، اون ویدیو رو کامل ببین. اونجا کامل به توضیح دادم که چطور با پیک نوازندگی رو شروع کن. فرم اولی که باید یاد بگیریم فینگر پاور زیگزاگی هستش. به این صورت که ما ضربات پیکمون رو پایین و بالا میزنیم. من تمرینات رو از فرت پنجم انجام میدم برای که شما هم انگشت گذاری و هم ضربه زدن من با پیک رو بتونید ببینید. خب تمرین رو اینجوری انجام میدیم. از سیم دوم شروع میشه، فرت پنجم. به این شکل انگشت 1 اینجا، انگشت 2 فرت 6 سیم 1، انگشت 3 فرت 7 سیم 2 و انگشت 4 سیم 1 فرت 8. این میشه رفته تمرین به این شکل. و در ادامه به این شکل انگشت 1 میاد سیم 1، انگشت 2 میاد سیم 2، انگشت 3 میاد سیم 1 و انگشت 4 میاد سیم 2. این رو ما باید پشت سر هم به این شکل انجام بدیم. به همین شیوه. یک بار دیگه. حالا ما میتونیم وقتی روی سیم اول و دوم این تمرین رو انجام دادیم، یک سیم بیایم بالا و روی سیم سوم و دوم انجام بدیم به این شکل. دوباره. حالا سیم چهارم. همینجوری یک سیم میریم بالا. سیم 5 و 4 و سیم 6 و 5. به همین شکل. این یه تمرین فینگر پاور فوق العاده هستش، یا به عنوان مثال فینگر پاور زیگزاگی هم بهش میگن، که ما انگشتا رو نامرتب روی سیم ها و فرت ها قرار میدیم و به همین شکل به بالا میریم و وقتی که بالا رسیدیم میتونیم به سمت پایین هم برگردیم، یعنی به همین شکل. بعد سیم 5 و 4، بعد سیم 4 و 3، به همین شکل تا سیم 1. من یک بار به طور کامل از فرت‌های اولیه فرم صحیح انگشت گذاری از پایین به بالا و از بالا به پایین رو براتون انجام میدم. به این شکلی که الان خودم انجام میدم شما هم انجام میدید. دوستان توجه کنید که این تمرینات رو باید درست و اصولی انجام بدید. اگر نمیتونید تمرین رو دقیق انجام بدید یا با سرعت بالا، هیچ اشکالی نداره. تمرینات رو با سرعت پایین انجام بدید، آروم آروم. وقتی که روند انگشت گذاریتون خیلی روون شد روی دسته ساز، آروم آروم سرعت انجام تمرین رو بالاتر ببرید. قبل اینکه بریم برای دومین فینگر پاور، لطفاً این ویدیو رو لایک کن. فینگر پاور دوم به این شکل انجام میشه. با انگشت 1 و 4 از سیم 6 حرکت میکنیم به سمت سیم 1 میریم پایین و فرم انگشت گذاری مجددا تغییر میکنه به این شکل. 1 4 به سمت پایین میریم. خب به سیم یکم که رسیدیم 4 2 باید بریم به سمت بالا.
حالا وقتی دوباره به سیم 6 رسیدیم مجددا 3 4 3 4 به سمت پایین حرکت میکنیم. و وقتی دوباره به سیم 1 رسیدیم این بار 4 1 4 1 به سمت بالا برمیگردیم. خب من الان یک بار فرم کامل تمرین رو توی فرت‌های بالا دسته براتون اجرا میکنم. به همین شکلی که خودم اجرا میکنم شما هم اجرا کنید. خب رفیق، حالا ازت میخوام تو کامنت ها برام بنویسی که فینگر پاور اولی به نظرت آسون تره یا فینگر پاور دومی. حتما برام بنویس نظرتو. قبل از اینکه بریم برای فینگر پاور سومی یه نکته خیلی مهمو باید اینجا بهت بگم. دوستان لطفاً از تمرینات فینگر پاور فرار نکنید. این تمرینات خیلی میتونه به شما کمک کنه برای که هر روز نوازنده بهتری بشید. بهتون قول میدم اگر روزانه روی این تمرینات وقت بذارید تو مدت زمان کمی میتونید سرعت انگشت گذاریتون رو خیلی بالاتر ببرید. بریم برای سومین تمرین فینگر پاور. خب تمرین سوم که خیلی تمرین بی‌نظیری هستش از نظر من، خیلی کمکتون میکنه توی بحث آکوردگیری. حتما توجه ویژه‌ای داشته باشین بهش. به این شکل تمرین رو انجام میدیم. از سیم 1 مجددا تمرین شروع میشه. به این شکل 1 انگشت دوم میاد فرت بعدی، سیم دوم، انگشت سوم میاد سیم سوم فرت بعدی و انگشت چهارم هم سیم چهارم. حالا وقتی یک بار اینو به این فرم اجرا کردیم یکی یک سیم میریم بالا، یعنی و مجددا یه سیم دیگه میریم بالا تا برسیم به سیم 6. حالا به سیم 6 رسیدیم، بالعکس از فرت پنجم شروع میکنیم ولی به این شکل انگشت گذاری رو انجام میدیم. بعد سیم 5، بعد سیم 4. به همین شکل تمرین رو، یعنی ما باید به این شکل به سمت بالا اول حرکت کنیم، بعد به سمت پایین. خب بریم تمرین تو فرتای اولیه براتون انجام بدم، همون فرمی که خودم انجام میدم شما هم تمرین رو تکرار کنید. یه نکته طلایی برای اینکه بهتر از تمرینات فینگر پاور نتیجه بگیرید دوستان، این تمرینات رو در طول دسته سازتون انجام بدید، حداقل تا فرت 12ام. یعنی تمرین از اینجا شروع کنید، آروم آروم بیاید جلو تا فرت 12ام ادامه بدید. این تکرار تمرین و انجام دادنش توی تمامی فرت‌ها به شما کمک کنه که انگشتای شما با تمام فرت‌های گیتار آشنا بشن و واقعا روی هر سیمی که دوست دارید میتونید مانور بدید و ملودیاتون رو اجرا بکنید. اینم از یه ویدیو آموزشی دیگه، امیدوارم ازش لذت برده باشید. دوستان مطالبی که تو این ویدیو گفتم باور کنید ارزش خیلی زیادی دارن. حتما ویدیو رو کامل ببینید، چند بار ببینید، از مطالبی که گفتم و از تمرینایی که گذاشتم استفاده کنید. مطمئن باشید نتیجه فوق‌العاده‌ای رو میگیرید.